تو حالا به این فکر کردی که چرا تو این دنیا هرچی مهربون تر باشی انگار بیشتر ضربه میخوری؟ انگار یه سیبل بزرگ چسبوندن پشت تو، دنیا داره از همه طرف تیراشو بهت پرتاب میکنه. امروز قراره با هم یه سفر هیجان انگیز داشته باشیم به عمق روانشناسی و روابط انسانی تا ببینیم چرا آدمای خوشقلب و مهربون اینقدر راحت تو تله آدمهای سوء استفاده‌گر میافتن. شرط میبندم قراره حقایقی رو بشنوین که تا به حال هیچ کسی جرأت نکرده بهتون بگه و قراره دیدگاهتون رو به کل عوض کنه. پس انرژیاتون رو بیارید بالا و با من همراه شید، چون قراره این بازی ناعادلانه رو یک بار برای همیشه رمزگشایی کنیم و یاد بگیریم چطور بدون کم شدن از مهربونیمون تبدیل به یه زره نفوذ ناپذیر شیم. آدمای مهربون یه ویژگی مشترک دارن که مثل آهنربا آدمای منفعت طلب رو به خودشون جذب میکنن و اون ناتوانی در نگفتنه. وقتی شما همیشه و در هر شرایطی به درخواستای دیگران پاسخ مثبت میدید، ناخودآگاه این پیام رو مخابره میکنید که وقت، انرژی و حتی اولویت‌های خودتون هیچ ارزشی نداره. اینجاست که بقیه یاد میگیرن بدون هیچ محدودیتی از شما توقع داشته باشن و باری رو دوشتون بذارن. در واقع این مهربونی افراطی مرزهای شخصی شما رو به کل نابود میکنه و شما رو به یه طعمه بی‌دفاع تبدیل میکنه. برای رها شدن از این وضعیت باید یاد بگیرید که نگفتن به دیگران به معنی بله گفتن به ارزش و سلامت روان خودتونه. یه اشتباه استراتژیک و بزرگ که مهربون‌ها مدام تکرارش میکنن اینه که متر و معیار قلب پاک خودشون رو روی بقیه پیاده میکنن. شما با خودتون میگید چون من هرگز به کسی آسیب نمیزنم پس بقیه هم حتما همین نیت پاک رو دارن و به من صدمه نمیزنن. این خوشبینی ساده لوحانه باعث میشه چشماتون رو روی نشونه‌های خطر، دروغ‌ها و رفتارهای سمی آدم‌های اطرافتون کاملا ببندید و بی‌دفاع بمونید. دنیا پر از آدم‌های با انگیزه‌های متفاوته و همه اونها با قطب نمای اخلاقی شما حرکت نمی‌کنن. پس بیدار شید. شناخت این واقعیت تلخ اولین قدم برای اینه که دیگه به راحتی دستمایه بازی‌های ذهنی و سوء استفاده بقیه قرار نگیرید. قلب مهربون شما مدام به دنبال ترمیم کردن و نجات دادن آدم‌های شکسته، مظلوم و غرق در مشکله و این یه تله وحشتناکه. شما ناخودآگاه جذب کسانی میشید که نقش قربانی رو بازی میکنن و فکر میکنید وظیفه شماست که اونا رو نجات بدید. آدم‌های سمی این ویژگی رو از فرسخ‌ها دورتر بو میکشن و سریعاً خودشون رو به شما میچسبونن تا از انرژیتون تغذیه کنن. در نهایت چه اتفاقی میفته؟ اونها غرق میشن و شما رو هم با خودشون به اعماق تاریکی میکشن و خستتون میکنن. یاد بگیرید که شما درمانگر یا فرشته نجات کسی نیستید و هر کس خودش باید مسئولیت زندگی خودشو به عهده بگیره. بسیاری از رفتارهای مهربانانه ما در واقع یه نیاز پنهان و شدید به تایید شدن و دوست داشته شدن از طرف جامعه است. وقتی ارزش خودتون رو به نظر دیگران گره میزنید، عملاً کنترل ریموت احساسات و رفتارهاتون رو دو دستی تقدیم بقیه کردید. آدمای سوء استفاده‌گر خیلی سریع این نقطه ضعف رو شناسایی میکنن و با باجگیری عاطفی شما رو وادار به کارهایی میکنن که دوست ندارید. اونا از ترس شما از طرد شدن استفاده میکنن تا شما رو بیشتر و بیشتر استثمار کنن و به خواسته هاشون برسن، تا وقتی که ارزش ذاتی خودتون رو عمیقاً باور نکنید همیشه بازیچه دست کسانی خواهید بود که تاییدشون رو از شما دریغ میکنن. آدمای مهربون متخصص بهانه تراشی برای رفتارهای زشت و زننده دیگران هستن و مدام به اونها فرصتهای دوباره و چند باره میدن. شما پرچم‌های قرمز و هشدارهای رفتاری طرف مقابل رو میبینید، اما با جملاتی مثل حتما روز بدی داشته روی اونا سرپوش میذارید.
این امید واهی که با مهربونی من اون بالاخره تغییر میکنه فقط باعث میشه بیشتر توی رابطه سمی بمونید و آسیب ببینید. واقعیت اینه که آدما تا خودشون نخوان تغییر نمیکنن و مهربونی شما فقط به اونها باج میده تا به رفتار بدشون ادامه بدن. پس چشماتون رو باز کنید و آدم‌ها رو دقیقاً بر اساس همون چیزی که الان هستن قضاوت کنید، نه پتانسیلی که تو ذهنتون دارید. ترس از جدال، بحث و ناراحت کردن دیگران باعث میشه آدم‌های مهربون در برابر بی احترامی‌ها و ظلم‌ها سکوت اختیار کنن. شما ترجیح میدید خودخوری کنید و حق خودتون ضایع بشه، اما آرامش ظاهری محیط و رابطه به هم نخوره. این سکوت و عقب نشینی مداوم به طرف مقابل این پیامو میده که رفتار حق به جانب و تهاجمیش هیچ هزینه‌ای براش نداره. با این کار عملاً چراغ سبزی برای پیشروی بیشتر و پایمال کردن حقوق مادی و معنوی خودتون به اونا نشون میدید. داد زدن یا قاطعانه ایستادن اصلاً بد نیست. گاهی اوقات یه دعوای سالم و مشخص کردن مرزها تنها راه نجات شماست. وقتی تمام توان، وقت و عواطف خودتون رو وقف سرویس دادن به دیگران میکنید، مخزن انرژی خودتون کاملا خالی میشه. این فرسودگی شدید عاطفی باعث میشه سیستم دفاعی روانی شما به شدت ضعیف بشه و دیگه توانایی تفکر نقادانه نداشته باشید. تو این حالت ضعف و بیحالی توانایی شما برای تشخیص آدمای خطرناک و مقابله با خواسته‌های نامعقول اونها به حداقل میرسه. شما تبدیل به یک کوه یخ در حال ذوب میشید که هر کسی میتونه تیکه‌ای ازش رو بکنه و با خودش ببره. اولویت دادن به خود مراقبتی و شارژ کردن باتری درونی یک لزوم حیاتی برای حفظ امنیت و بقای شما تو این دنیاست. آدمای مهربون یه قطب نمای احساس گناه دارن که به طرز عجیبی همیشه فعاله و اونها رو مقصر همه چیز جلوه میده. اگه کسی ناراحت باشه فکر میکنید تقصیر شماست. اگه به درخواستی نبگید تا چند روز کابوس و عذاب وجدان رهاتون نمیکنه. این احساس گناه ساختگی مثل یک تناب دار دور گردن شماست که کنترلش تو دست آدم‌های خودخواه و منفعت طلب قرار داره. اونها با زدن برچسب‌هایی مثل بی‌معرفت یا خودخواه به راحتی شما رو هدایت و مجبور به فداکاری‌های بی‌مورد می‌کنن. باید این باور غلط رو دفن کنید که شما مسئول خوشحالی، راحتی و حل کردن تمام مشکلات و بحران‌های بشریتید. مهربانی بدون قدرت و قاطعیت دست کمی از ضعف و تسلیم شدن نداره و متاسفانه مهربونا این دو رو اشتباه میگیرن. وقتی شما وجهه مقتدر، محکم و جدی خودتون رو رشد ندید، پرستیژ و کاریزمای لازم رو در روابط اجتماعی از دست میدید. اگه نتونید در مواقع لزوم دندون نشون بدید و لحن محکم و نگاهی نافذ داشته باشید، دیگران به راحتی از روتون رد میشن. مهربونی واقعی زمانی ارزشدار و محترم شمرده میشه که از موضع قدرت و انتخاب باشه، نه از روی ناتوانی و ضعف. ریشه خیلی از مهربونی‌های افراطی در یک باور عمیق و مخرب دوران کودکیه که من فقط زمانی دوست داشتنی هستم که به درد بقیه بخورم. این تفکر باعث میشه مدام به دنبال کارهایی باشید تا کارآمدی و مفید بودن خودتون رو به اطرافیان اثبات کنید. این دوندگی بی‌امان برای سرویس دادن شما را در موقعیت فرودست قرار میده و دیگران را به عنوان اربابانی توقع طلب بار میاره. وقتی ارزش خودتون رو به کارهایی که برای بقیه میکنید گره میزنید، بقیه هم ارزش شما رو در حد یک ابزار پایین میارن. شما به خودی خود بدون اینکه لازم باشه باری از دوش کسی بردارید، ارزشمند، محترم و لایق بهترین رفتارها هستید. یه آدم مهربون معمولاً خشم، ناراحتی و ناامیدی خودش رو پشت یه لبخند فیک و همیشگی پنهان میکنه تا بقیه رو مکدر نکنه. این سرکوب کردن خشم مثل جمع شدن گاز توی کپسوله که در نهایت یا درون خودتون رو نابود میکنه یا به بدترین شکل منفجر میشه. وقتی شما ناراحتید،
دیگران فکر میکنن از همه چیز راضی هستید و به رفتارهای آسیبزاشون با شدت بیشتری ادامه میدن. خشم یک احساس کاملا طبیعی و حیاتیه که به ما هشدار میده مرزهامون توسط یک متجاوز در حال پایمال شدنه. یاد بگیرید خشم خودتون رو به صورت قاطعانه، محترمانه و به موقع بیان کنید تا کسی جرأت پیشروی نداشته باشه. ترس از تنها شدن و طرد شدن از جمع مهربونها رو وادار میکنه تن به هر خفت و سوء استفاده‌ای تو رابطه‌شون بدن. شما ترجیح میدید در یک رابطه تحقیرآمیز و نابرابر بمونید، اما طعم انزوا و تنهایی رو برای مدتی نچشید. این نیاز شدید به حضور دیگران شما رو در موضع ضعف مطلق قرار میده و طرف مقابل اینو کاملا احساس میکنه. کسی که از رفتن دیگران ترسی نداره باج نمیده، اجازه نمیده کسی باهاش مثل یک مهره سوخته رفتار کنه. تا زمانی که با تنهایی خودتون صلح نکنید و از اون لذت نبرید، طعمه راحتی برای آدمای سمی خواهید بود. شما تو ذهنتون یه دفترچه حساب کتاب دارید و فکر میکنید اگه امروز به کسی لطف کنید روزی اونم براتون جبران میکنه. این تفکر فانتزی در دنیای واقعی هیچ کاربردی نداره و بیشتر آدما لطفی که بهشون میکنید رو وظیفه قلمداد میکنن. وقتی این انتظارات برآورده نمیشه، شما دچار سرخوردگی شدید، افسردگی و حس قربانی بودن میکنید که روحتون رو از بین میبره. سرمایه‌گذاری عاطفی روی آدمایی که جنبه و معرفت ندارن بزرگترین اشتباهیه که یک فرد خوشقلب میتونه انجام بده. محبت رو فقط زمانی انجام بدید که هیچ توقعی برای بازگشتش ندارید. در غیر این صورت معامله نکنید و عقب بکشید. مهربونی ناب و بدون سیاست در جامعه پیچیده امروز مثل بازی کردن شطرنج بدون دونستن قوانین و حرکت مهره هاست. شما تمام کارتای خودتون رو میکنید، نیتتون رو بلند میگید و هیچ لایه و رازی برای خودتون باقی نمیذارید. این شفافیت افراطی به دیگران اجازه میده تا حرکات بعدی شما رو پیش بینی کنن و به راحتی شما رو دور بزنن. داشتن سیاست به معنی حیله‌گری و پلید بودن نیست، بلکه به معنی هوشمندی در محافظت از اطلاعات و احساساتتونه. یاد بگیرید که هر حرفی رو نباید زد، به هر کسی نباید اعتماد کرد و همیشه باید یک برگ برنده تو دستتون نگه دارید. زمان اون رسیده که روی کردتون رو به کل تغییر بدید و مهربانی رو از حالت منفعل به یک ویژگی هوشمند تبدیل کنید. مهربانی هوشمندانه یعنی شما قلبی بزرگ دارید، اما در عین حال مرزهای سفت و سخت مثل دیوارهای فولادی دور خودتون کشیدید. شما به آدمهای لایق محبت میکنید، اما به محض دیدن اولین نشونه سوء استفاده قاطعانه خط قرمزها رو نشون میدید و عقب میکشید. این فرمول جادویی شما را از یک قربانی بی‌دفاع به یک انسان قدرتمند، محترم و کاریزماتیک تبدیل میکنه که همه آرزوی با اون بودن رو دارن. از امروز با قدرت و آگاهی بیشتری تو مسیر زندگی قدم بردار و قهرمان زندگی خودت باش. خب دوست من، از تو ممنونم که تا آخر این ویدیو همراه هم بودی و وقت ارزشمندت رو به من اختصاص دادی. حتما نظرت رو تو بخش کامنت ها برام بنویس. تا ویدیوی بعدی مراقب قلب‌های مهربون و با ارزشتون باشید.